هر جزئی از هستی محتاج تبادل با سایر اجزاست و هیچ جزء مستقلی در کیهان وجود ندارد و بقای هر بخش و هر ذره‌ای به ارتباط و هماهنگی با سایر بخش‌ها و ذره‌ها بستگی دارد. اکوسیستم نیز به زیبایی وظیفه حفظ بقا و تعادل در طبیعت و حفظ کره زمین را بر عهده دارد. در این میان انسان به عنوان یکی از اجزای این اکوسیستم نتیجه میلیاردها سال سیر تکاملی موجودات زنده و شکلگیری میلیاردها کهکشان و کیهان است. با این وجود متاسفانه انسان نه متوجه جایگاه عظیم خویش در هستی است و نه متوجه زنده بودن اکوسیستم و روابط هوشمندانه اش. در واقع بسیاری از معضلات انسان از جمله فاجعه ناشی از اپیدمی‌ها، از نادیده گرفتن اصل احترام به هستی و ارزش قائل نشدن برای آن ناشی می‌شود. این بشر ناآگاه که مهاجم‌ترین گونه روی زمین است، با شکوه‌ترین موجودات طبیعت که جزئی از پیکره او محسوب می‌شوند را در معرض خطر انقراض قرار داده است و آسیب‌های جبران ناپذیری به حیات وحش وارد آورده و می‌آورد. با توجه به اینکه حیات وحش علاوه بر ارزش ذاتی، نقش‌های گوناگون اکولوژیکی، ژنتیکی، اجتماعی، اقتصادی، علمی، آموزشی، فرهنگی، تفریحی و زیبایی شناختی در توسعه پایدار و رفاه بشر دارد، مجمع عمومی سازمان ملل در کنوانسیون منع تجارت گونه‌های نادر گیاهی و جانوری بر حفاظت از گونه‌ها تاکید نموده و 4 دسامبر مصادف با 14 آذر ماه را برای گسترش آگاهی جهانی در مورد ضرورت حفظ گیاهان و جانوران در معرض خطر، روز جهانی حفاظت از حیات وحش نامگذاری کرده است. سالانه گونه‌های بیشماری از حیات وحش قربانی سلاخی ناشی از طمع انسان می‌شوند. از این رو هدف از نامگذاری این روز جلوگیری از شکارهای بی‌رویه و قاچاق حیوانات قرار داده شده است. جلوگیری از اعمالی که ریشه در ندیدن تقدس این اجزای هستی دارند و منفعت طلبی آشکاری را به نمایش می‌گذارند. گسترش شهرها، جنگل زدایی افسار گسیخته، پاکسازی زمین و از دست رفتن زیستگاه‌های طبیعی عوامل دیگری هستند که انقراض این گونه‌ها را تشدید می‌کنند. بر اساس فهرست سرخ اتحادیه بین‌المللی حفاظت از طبیعت، از گونه‌های در معرض خطر در حال حاضر 41,000 گونه در معرض خطر انقراض قرار دارند که 28% از کل گونه‌های ارزیابی شده را شامل می‌شود. بر اساس این آمار 27% از پستانداران، 41% از دوزیستان، 13% از پرندگان، 21% از خزندگان، 37% از کوسه‌ها و 28% از سخت‌پوستان در معرض تهدید هستند. یکی از این گونه‌های در حال انقراض یوزپلنگ آسیایی است و امروز به عنوان روز جهانی حفاظت از یوزپلنگ آسیایی نیز نامگذاری شده است. برای ایرانیان از سال 1401 این روز با خاطره تلخ از دست دادن پیروز توله یوزپلنگی که به نماد یوزپلنگ ایرانی تبدیل شده بود گره خورده است. توله یوزپلنگی که در اردیبهشت 1401 برای تکثیر در اسارت متولد شده بود و در 9 اسفند 1401 در نتیجه بیکفایتی حاکمان ایران به علت تزریق داروی اشتباه در روزهای اولیه تولد و نارسایی کلیه پیش از رسیدن به 1 سالگی در بیمارستان دامپزشکی تهران تلف شد. با وجود اینکه امروزه راه‌های جلوگیری از انقراض گونه‌های مختلف حیات وحش ناشناخته نیستند، اما چگونه عملی کردن این راهکارها چالش اصلی و محوری است که باید به آن پرداخته شود. بدون شک تا زمانی که حرص و طمع انسان به خصوص آنجا که صاحب پول و قدرت هم باشد مهار نشود، نمیتوان جلوی صدمه به دیگر موجودات را گرفت.
این مهار نیز نمیتواند تماماً بر اساس زور و اجبار باشد، چرا که با مهار یک ظالم با زور و اجبار، ظلمی دیگر از سوی دیگر سر برمی‌آورد. تنها گسترش معرفت طلبی در سطح وسیع جهانی و دستیابی بشر به درک هویت اینتریونیورسال انسان و درک تن واحده هستی است که میتواند به اجرایی شدن و نهادینه شدن قوانین بین المللی برای حفاظت از محیط زیست و حیات وحش در عملکرد فردی و اجتماعی بیانجامد. تا آن روز با امید به تابش آفتاب آگاهی بر سیاهی جهل تلاش خواهیم کرد. بیایید هر کدام مشعلدار حمایت از حیات وحش باشیم.